سلام دوستان عزیز، وقتتون بخیر باشه. آموزش منجق بافت رو داریم. در اولین بافتی که میخوایم انجام بدیم من آموزش این مدل برگ رو انتخاب کردم که فوق العاده ساده هستش. حالا به طور کلی بخوام معرفی کنم، توی این دوره انواع ریسه ها رو به این صورت آموزشش رو داریم ما در ادامه و توی ویدیوهای دیگه‌مون. موارد دیگه که آموزشش رو داریم، یک مدل گل هست که گل برگش به این صورت هست فرمش، و یک مدل برگ داریم به این صورت و این برگی که الان آموزشش رو میخوام خدمتتون ارائه بدم. خب بریم برای شروع کارمون. برای متریال ما نیاز داریم به نخ قرقره‌ای که با کیفیت باشه، یعنی زود پاره نشه. برای منجق بافت من به هیچ عنوان از نخ نامرئی یا نخ ابریشم یا نخ موم زده استفاده نمی‌کنم. طبق تجربه خودم، چون اینا قراره که حالا فیکس بشه روی لباس یا اکسسوری، به نظر من استفاده از نخ‌های قرقره خیلی بهتر هستش. سوزنی که استفاده می‌کنیم ترجیحاً سوزن سایز 10 رویال هست. سوزنم خب شمارهشون هرچی بالاتر میره نازک‌تر میشه، یعنی این شماره 9 هم هست، منتها دیگه ضخیم‌تر، بهتر که 10 رو استفاده کنید. از منجق استفاده می‌کنیم. منجقی که استفاده می‌کنیم بهتر که نسبتاً یک دست باشه. منجقای FGB خیلی گزینه مناسب و مقرون به صرفه‌ای برای هنر منجق بافت هستن. نسبتاً یک دست هستن، قیمتشون خیلی خوب، بهتر از کار چک و کار دیگه هست و چون ما توی حجم زیاد استفاده می‌کنیم بهتر که همین منجقای FGB رو تهیه کنید. حالا توشون هست یه تعدادی که حالا اندازه منجقا کوچیک‌تره، بزرگتره، اونا رو خب وقتی که توی سوزنمون میاد ما کنار میذاریم. یعنی همین حد یک دست بودن برای این نوع منجق بافت کاملا کافی هستش. سوزنمون رو باید در ابتدا نخ کنیم. من حدود 60 سانت نخ کردم سوزنم رو به صورت دولا و انتهای نخ هم هیچ گره‌ای نمیزنیم. برای شروع بافت این مدل برگمون در ابتدا ما باید یه دونه منجق بندازیم توی نخ و سوزنمون، به این ترتیب ببریمش انتهای نخ. حالا 1-2 سانت مونده به انتهای نخ، اینو اینجا نگه می‌داریم. ببینید منجق بافت بیشتر بین 2 انگشت باید قرار بگیره، ولی خب من برای اینکه شما متوجه بشید که چی کار میکنم سعی میکنم جوری بگیرم که توی تصویرم کاملا واضح باشه. مثلا از پایین رد میکنیم، میخوایم کاری کنیم که این منجق اینجا فیکس بشه. نخمون رو میکشیم به این ترتیب. خب این میپیچه دور منجق. خب برای اطمینان مجدد ما یک بار دیگه هم میایم از قسمت پایین منجق سوزنمون رو به این صورت رد میکنیم و نخمون رو تا انتها میکشیم. نختون رو خیلی بیش از حد بلند بر ندارید، خیلی تند و سریع هم نکشید، چون که باعث میشه گره بیفته و هر جایی که گره بیفته حقیقتا دیگه کار از کار گذشته و کارتون خراب میشه. 2 یا 3 بار ببینید، هر جا احساس کردید میخواد بپیچه یا سرعت کشیدن نختون رو کمتر کنید یا از پایین نختون رو باز بکنید. خیلی با آرامش و طمأنینه بدون عجله منجق بافت رو باید انجام بدید. 2 یا 3 بار ما این کار رو تکرار میکنیم تا این منجق کاملا انتهای کارمون فیکس بشه. بعد از اون میایم یک کم نخش رو کوتاه میکنیم که حین کار نپیچه. در این حد نیم سانت میذاریم میمونه. من آخر کار میگم که باید این نخ اضافی رو چیکار بکنیم. خب دوستان، میریم برای ادامه کارم. بعد اینکه منجق اول رو به این صورت فیکس کردیم باید شروع کنیم یک تعداد منجق رو ما بندازیم داخل نخمون. ببینید تعداد منجقی که میندازیم تعیین کننده طول این برگمون هست. خب ببینید مثلا اگه باید عددی که میندازید زوج باشه. حالا میتونید 30 تایی کار کنید، برگ کوچیک‌تر به شما میده. 40 تایی کار کنید، برگ بزرگتر بهتون میده. این دیگه انتخاب و سلیقه خودتون هستش که با چند تا بخواید، چه ابعاد برگی بخواید کار بکنید. ببینید مثلا این برگ حدود 5 سانت ارتفاعش، این یکی برگ من میتونم بگم 4 سانت و نیم تقریبا. حالا شروع میکنیم تعدادی منجق رو میندازیم داخل نخمون. 30 تا منجق انداختم، میخوام 6 تا منجق این قسمت بالای برگم باشه. بنابراین میام کار به این صورت توی دستم میگیرم. منجق اول رو طوری میکشم کنار، سوزنمو از 5 تا منجق بعدی رد میکنم و در میارم. ببینید با این منجق میشه 6 تا، 5 تا توی سوزنه، یه دونم که اینجاست. اینم میبرم کارو قشنگ بین 2 تا انگشتم میگیرم شل نشه و به آرومی سوزنم رو میکشم تا بتونم بافتم رو شروع کنم. در واقع اینجا انتهای برگم، اینجا سر برگم. 6 تا منجق برای قسمت نوک برگم من گذاشتم بمونه. خب حالا از اینجا که سوزنم خارج شده شروع میکنم به بافت تک تک. یه دونه منجق برمیدارم. دوستان خوب دقت کنید، کل کار همین بافته، بسیار ساده است. فقط به این دقت کنید الان نخ من از داخل این منجق خارج شده، مشخصه دیگه، کامل توی تصویر از این بنفشه خارج شده. من با منجق بعدیش که میشه این هیچ کاری ندارم، میرم با منجق بعدتر
سوزنم از داخلش خارج میکنم. کارم توی دستم میگیرم که شل و ول نشه، میکشم. دوباره یه دونه منجق میندازم توی سوزنم. به این ترتیب ببین کار رو توی دست باید کنترل کنیم. الان دوباره نگاه کنید که نخ من از کجا خارج شده. از این منجق خارج شده. من با منجق بعدی کاری ندارم و میرم منجق بعدتر و سوزن رو از داخلش به این ترتیب رد میکنم. به این بافت میگم بافت آجری. ما یکی در میون یه دونه منجق باید ببافیم اینجا در واقع تا انتهای مسیر. به همین صورت به صورت یکی در میون منجق ها رو ما کار میکنیم. ببینید اینم آخریش که بهتون نشون میدم نخ از این منجق در اومده. میبینید با منجق بعدی این باشه کاری ندارم، از بعدی سوزنم رو خارج میکنم. خب من به همین صورت تا این سر کارم بافتم رو انجام میدم. ادامه آموزش رو ضبط میکنم. خب دوستان طبق آموزشمون من اومدم تمام یکی در میون منجق ها رو به این صورت بافتم، اومدم رسیدم انتهای کارم. ببینید نمیذارم کار من پیچ بخوره، کار رو کاملا به صورت تخت باید بین انگشتام نگه دارم. آخرین منجق من به این صورت میندازم. دقت کنید توی تصویر از اینجا که نخ اومده بیرون با این کاری ندارم و میرم توی آخرین منجقم. خب میکشم از انتهام خوب اینجوری میکشم محکم شه. خب حالا کار رو به این صورت برمیگردونم. خب من از این ور شروع کرده بودم دیگه، این بافتم بود، اینا منجقایی بود که بافته بودم. ببینید خیلی هم بیرون زده هستن. کار رو برمیگردونم، باید برم به سمت بالا. حالا نکته‌ای که داره، میخوام که شروع کنم برم سمت بالا. اولش که نخ من از این منجق وسط در اومده، بدون اینکه منجق بردارم میرسونمش به این منجق. کاملا مشخصه توی تصویر. خب حالا شروع میکنم. این فضاهای خالی که کاملا مشخص هست دونه دونه من منجق برمیدارم و میام اینو میبافم توی این فضاهای خالی. الان کاملا مشخصه که سوزن من باید بره توی این بافت اولمون که از بالا به پایین برگ میام. یه مقدار سخته اما این بافت فوق العاده راحته. ببینید من این بافت رو نمیذارم پیچ بخوره، کاملا دارم توی دستم کنترل میکنم. اینطوری میگیرمش، یه دونه منجق برمیدارم، توی این منجقی که بیرون زده رد میکنم و وقتی نخمو میکشم این منجق میاد دقیقا میفته بین این فرو رفتگی که بود و وقتی که میکشم برگ من ببینید چقدر حالت خمیده است. وقتی که ردیف دوم از پایین به بالا دارم میبافم، وقتی میکشم دیگه کم کم شروع میکنه یه مقدار صافت‌تر میسته. اصلا نذارید نختون شل شه. اینو قشنگ بکشید، حتی اینجوری تو دستتون نگهش دارید که شل نشه. منجق بعدی رو برمیدارم، به تصویر دقت کنید کاملا مشخصه اینجا جای خالیه. منجقی که بیرون زده اینه و سوزن من باید فقط از همین عبور بکنه و میکشم به این ترتیب با آرامش میاد میفته اینجا و نخمو خوب میکشم، نگه میدارم بین دو تا انگشتم که نخم شل نشه. ببینید آخرین منجقم میبافم. من تا سر برگم نمیرم. ببینید این برگو میبینید از دو طرف حالت پلکانی شده. برای درآوردن این پلکانی ببینید من نخ من الان اینجاست. به این دوتا خوب دقت کنید. خب نخ من الان اینجاست. در واقع سر نخم این دوتا منجق بیرون زده مونده. هر موقع به اینجا رسیدم باید برای اینکه این شکل ایجاد بشه بافتم رو برگردونم و برم به سمت پایین. پس این دوتا منجق بیرون زده رو من دیگه نمیبافم. حالا برای برگشت باید چیکار کنیم؟ کار رو توی دست برمیگردونیم. نکته داره اینجا، اونم این که برای برگشت همون اول باید یه منجق رو برداریم و به این ترتیب نخمون که از اینجا خارج شده این منجق رو برمیداریم و سوزن رو میبریم تو اولین منجق بیرون زدمون. تو برگشت اگه دقت کنید بیرون زدگی منجق هامون کمتر. دقت کنید که اشتباه سوزن رو نبرید. و بین دو تا انگشتم میگیرم که بافت من شل نشه. آروم میکشم و کاملا این به این صورت میشه. حالا برای ادامه کارم دونه دونه باز من منجق برمیدارم و همونطور که میبینید مشخصه دوباره اینجا که فضای خالی کاری ندارم، سوزنم میبرم اولین منجقی که بیرون زده. این دوباره دیگه تکراره و هیچ نکته خاصی نداره. خب من برای اینکه فیلم طولانی نشه ادامه بافت رو توی ویدیوی بعدی میگم. اینو تا انتها میام، یعنی تا این قسمت من بافت رو انجام میدم. خب دوستان عزیز ببینید من دارم میرسم به انتهای کارم. خب از اینجا که نخم خارج شده منجق بیرون زده بعدی من این کار هست. ببینید اینه. من باید اینم ببافم. یه منجق برمیدارم میرم توی آخرین منجق این ردیف. خب اینو که بافتم حالا باید ببینید قسمت پایین این حالتی در میاد.
خب حالا باید کارمو برگردونم، دوباره شروع کنم ببافم، برم به سمت بالای برگم. حالا باز یه نکته، ببینید توی برگشت ما اولین دونه که میخوایم ببافیم، ببینید این منجاق بیرون زده است دیگه، یکم اینجا ببینید این منجاق بیرون زده است. خب ما منجاق بر نمیداریم، خالی سوزن از توی اولی منجاق بیرون زده رد میکنیم، بین دست میگیریم و میکشیم. خب حالا شروع میکنیم توی تمام این جاهای خالی دوباره تک به تک ما منجاق میبافیم، یه منجاق بر میداریم، از اولی منجاق بیرون زده بعدی میایم ردش میکنیم تا این منجاق بیاد دقیقاً بیفته توی این فضای خالیمون. ببینید تو برگشت منجاقای بیرون زده خیلی واضح تر مشخصن و خیلی مشخصه که ما سوزن از کجا باید عبور بدیم به این ترتیب. حالا دوباره تا کجا پیش میریم؟ تا جایی که این دوتا منجاق بمونه. اینجا هم باید این دوتا منجاق بیرون زده رو نبافیم، ما فقط تا این منجاق پیش میریم. این آخریش من میندازم دیگه، این دوتا منجاق رو کاریشون ندارم، نمیبافم که این حالت پلکانی که بهتون گفتم اینجوری ایجاد بشه. چیکار میکنم؟ برمیگردونم میرم به سمت پایین. یه نکته بگم، چون که ما همش داریم میبافیم و پیچ و تاب داره کار ما، ممکنه نخمون تاب بخوره و این باعث گره میشه. هر از گاهی کارو کلا ول کنید، نخو چند بار اینجوری بکشید، حتی اینجوری سوزن رو بپیچونید، تاب نخو باز کنید که کارتون گره نخوره. خب توی برگشت به سمت پایین نکته داشتیم. نکتهش چی بود؟ اینکه وقتی میخوایم برگردیم این دوتا منجاقی که نبافتیم، حالا اینجا که میخوایم برگردیم همون اول حتما یه منجاق برمیداریم، اما از پایین که به بالا میومدیم برای اینکه این حالت اوریب به ما بده اولین بافت ما منجاق بر نمیداشتیم، سوزن خالی از این منجاق پایین رد میکردیم، اما بالا که میخوایم بریم پایین اول یه منجاق برمیداریم و خب به وضوح مشخصه، ببینید به وضوح مشخصه که اینه منجاقی که بیرون زده. دستم میذارم روش کنم شل نشه و به همین ترتیب دوباره میریم پایین. دوستان ببینید دیگه هیچ نکته خاص دیگه ای نداره، من تمام نکته های این بافت رو برای شما گفتم. حالا این برگ چطور بافته میشه؟ اول یک طرفش بافته میشه، بعد طرف مقابلش بافته میشه. شما نختون اگر که بلند باشه برسه میتونید کل برگ رو یک باره ببافید، اگه نه نختون کوتاه باشه شما باید برای طرف مقابل دوباره سوزن رو نخ کنید و بیاید و طرف مقابله ببافید. ببینید اینجا رسیدیم انتها، ببینید اینا همه به صورت اوریب کنار همه. آخرین منجاق من کدومه؟ این آخرین منجاق من اونیه که بیرون زده اینجا، با این یکی کاری ندارم و فقط با اینجا که رنگش یکم حالت زرشکی سوزنمو که از این عبور دادم دیگه رج من تمومه، من دیگه نباید ببافم، برمیگردونم برای حفظ این اوریب پایین خالی سوزنو من رد میکنم و حالا شروع میکنم دوباره یه منجاق برمیدارم و میندازم و میبافم و دونه دونه این فضاهای خالی رو پر میکنم، میرم بالا به این ترتیب دیگه برگ من داره این طرفش تموم میشه. دوباره ببینید این آخریشه که میبافم، اینجا دوباره این دوتا رو ما نمیبافیم، اینم که تموم شد. ببینید الان از اینجا دوباره میخوایم برگردیم پایین و دیگه برگ ما تموم میشه. میایم دوباره یه دونه منجاق برمیداریم، میریم توی منجاق بیرون زده بعدی به این ترتیب. و به این ترتیب دیگه ما ادامه نمیدیم. اینجا هم دیگه پلکان آخر ما هست. حالا میتونیم هم که حالا یه دونم اینجا کار بکنیم، این دیگه سلیقه‌ای هستش. خب ببینید باید نخ دوباره برسونیم این طرف کار و سمت دیگه برگو ببافیم. من طول نخم زیاده و همین میرسه، اگه نمیرسید من باید اینجا علاوه لای این منجاق مدام چند بار رد میکردم و نخمو میچیدم دوباره نخ سر مینداختم، اما اینجا با 60 سانت حدوداً نخ میرسه. من میتونم طرف دیگه من شروع کنم به بافت. باید نخمو برسونم از داخل این منجاق بیرون بیاد. خب من میرسونمش اونجا به این ترتیب، از داخل این ردش میکنم یک بار، دوباره میام از اینجا نخمو رد میکنم. خب برای بافت این طرف گفته بودیم چی؟ ما اولش هیچ منجاقی نمیندازیم، اولی منجاق بیرون زده اینه، باید نخمو از توی این رد کنم. اولی منجاق بیرون زده اینه، نخ من باید از این در اومده باشه، از اون ردش کردم دیگه فضاهای خالی مشخصه. دوباره من تک به تک منجاق برمیدارم توی فضاهای خالی میبافم.
هیچ مشکلی دیگه اینجا نیست. شما تمام بافت رو توی قسمت مقابل آموزشش رو دیدید و اینجا هم به همون صورته و هیچ نکته خاص دیگه نداره. همون بافت رو برای این طرف میزنید. فقط من یه نکته بگم، اگه نختون کوتاه بود خواستید ببرید، همینطوری از داخل چند تا منجاق نخ رو رد میکنید، میرید به این کناره میرسونید و نخ رو قطع میکنید و به این ترتیب میاید در حدی که 2-3 میل نخ بمونه. حالا من اینجا نخ انتها مونده رو این بهتون توضیح میدم. ببین در حد خیلی کم نخم میمونه و میام اینو فندک میگیرم. خب فندکی که میگیرم خیلی با احتیاط، ببینید امیدوارم که مشخص باشه. ببینید از دور اصلا نزدیک نمیکنم. یکم آب شد، سریع یکم اینجوری میکنم که بچسبه. این از قطع کردن نخ. برای سر انداختن دوباره نخ، فکر کنید من اینجا نخم مثلا تموم شده، میخوام سر بندازم، دوباره نخ و سوزنمو آماده میکنم، میام مثلا از یکی از این منجاقا وارد میشم، اینجوری اوریب از لایه چند تا منجاق رد میشم، میارم میرسونم به اونجایی که باید باشه. حالا انتهای نخ که از این بیرون بودو میچینم در حدی که فقط مثلا 3 میل ازش بمونه و فندکشو میگیرم میچسبونمش، میرم سراغ ادامه کارم. حتما این نکته توجه کنید که همون اول قطع نکنید، چون نخ تا وقتی که درگیر نشده اگه قطع کنید کوتاه باشه با کوچکترین کشش کلا در میره از توی منجاقا. اینجا دوباره اینجا هم پس میبافیم، میریم بالا تا کجا؟ تا وقتی که 2 تا از این منجاقای برجسته مونده برگشت میزنیم. اگه دقت کنید ببینید مثل این کار، ببینید این بالا هر دو طرف 2 تا منجاق برجسته مونده، یه پله تشکیل شده. دوباره ردیف بعدی که بافتیم 2 تا منجاق بالا رو نمیبافیم، برگشت که میزنیم پله بعدی تشکیل میشه و به همین راحتی برگ ما بافت نمیشه. شما اگر نهایت هم که به این صورت در میاد، این بیرون زدگی، مثلا اینجا من 8 تا منجاق گذاشتم، اینجا 6 تا منجاق گذاشتم، هر تعداد منجاقی که جا میذارید اونم باید زوج باشه، بیشتر باشه. این قسمت بالای برگ یکم بلندتر میشه، حتی از این کوتاه‌تر هم میتونید در نظر بگیرید. خب به همین ترتیب دیگه من بافت این برگمو به اتمام میرسونم. امیدوارم کاملا متوجه شده باشید. دیگه هیچ نکته دیگه‌ای نداره، همونطور رفت و برگشت رو انجام میدم تا به اتمام برسه.